مسئول سیاست خارجی و امور امنیتی اتحادیه اروپا در تهران، سفری به قصد جستجوی برون رفت از بنبست تعلیق مذاکرات هسته‌ای. جوزپ بورل در حالی به دیدار مقام‌های ایرانی رفته که امریکه مورا هماهنگ کننده مذاکرات وین هم بدون اعلام قبلی همراه اوست. تأکید کردیم به جناب آقای بورل که اولا ما آمادگی داریم که در روزهای آینده مذاکرات رو از سر بگیریم. ثانیاً آنچه که برای جمهوری اسلامی ایران مهم هست، نفع کامل اقتصادی ایران از توافقی است که در سال 2015 حاصل شده. ما امروز توافق کردیم که این گفتگوها باز هم ادامه پیدا بکنه و در واقع گفتگوها حتی بین ایران و آمریکا هم با میانجیگری طرف ما انجام بشه. فرانسه دیشب با ابراز پشتیبانی از تلاش آقای بورل برای احیای برجام از ایران خواست تا از فرصت باقی مانده استفاده کند. از ماه مارس توافقی قابل اجرا روی میز است. این حاصل ماها مذاکره است که ایران را به تعهداتش در برجام و آمریکا را به توافق باز می‌گرداند. ما آماده به نتیجه رساندن این توافق هستیم و از ایران می‌خواهیم در حالی که هنوز امکان پذیر است از این فرصت دیپلماتیک برای نهایی کردن آن استفاده کند. در این میان 15 سازمان غیر دولتی هم در آمریکا در نامه‌ای خواستار رهبری و شجاعت سیاسی رئیس جمهوری این کشور برای اجرای برجام شدند. همانطور که شما و همکاران سابق شما در دولت اوباما به درستی روشن کردید، ایران بازیگری خطرناک است، اما با دستیابی به سلاح اتمی بسیار بیشتر خطرناک خواهد بود. تا اینجا قرار گرفتن نام سپاه پاسداران در فهرست سازمان‌های تروریستی وزارت خارجه آمریکا یکی از موانع توافق با آمریکا در مذاکرات غیر مستقیم وین بوده. برخی رد درخواست ایران برای لغو تصمیمی که در دولت پیشین آمریکا گرفته شد را عامل تعلیق مذاکرات احیای برجام می‌دانند. با این حال ظاهراً تا پذیرش خواسته تهران درباره سپاه پاسداران همانقدر راه باقی است که ایران تمایل به مذاکراتی فراتر از چارچوب فعالیت اتمی‌اش نشان دهد. علی خردپیر، BBC.